السلام علیکم دوستان گرامی قدر. هواداران برنامه‌های ما در فضاهای شبکه‌ای اطلاعاتی اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، توییتر و یوتیوب. ما به نزدیکی گفته بودیم که اقدام گرفتیم کمک رسانیم کسانی که نیازمند هستند در سلامتی، در نگاه داشتن آن، در درست کردن مناسبت‌ها در عائله، کسانی که حس میکنند که عائله آنها یعنی که به پاشخوری رفته ایستاده است، کسانی حس میکنند که جای خود رو در جمعیت نیافتند، کسانی که دور و دراز بیمار هستند هیچ شفا نیافته ایستادند، کسانی که در خارج کشور هستند و امکانات طبابت خوب و پوره را ندارند. ما این کسا را کمک عملی خواهیم رساند و البته باز از همین منبر و شما میگویم که دوستان عزیز، آن آوازه و دروازه های هستند، آن گپ و چیزهایی هستند که درباره دکترها میگویند گویا که پول میستانند و گویا که نادانند و گویا که مناسبت خوب ندارند. البته در بعضی جاها این چیزها جا دارد. خود سیستم تیب از بعضی الیمنت هایی که به آن موافق نیستند البته پورا تازه نیست و با مرور زمان فکر میکنم که این چیز راه حل خود را خواهد یافت، ولی این نادرست است، چون که هرچند که دکترانی که خیلی در زمان شوروی خوانده بودند و امروز وطن خود را ترک کرده در دیگر جاها خدمت میرسانند، در همان جا هم در یاد گیرید که پیش آنها اکثر همین پاچینت های آنها خود مردم ما هستند که در آنجا کار و فعالیت میکنند. آنها آبروی طبی ما را بلند میکنند و ما با آنها البته آرزومندیم که موفقیت کنند، پیشروی کنند و زندگی خود را یابند و فراموش نسازند وطن خود را، آمده وطن خود را باز آبادتر و زیباتر گردانند. ولی در حالتی که وقتی میگویند که دکتران این خیلی اون خیلی، ما هم دکتران هم که من هم نماینده همین سیستم تیب هستم میتوانم بگویم که در دیگر سیستم ها هم مشکلات هستند، چی در معارف باشد، چی در سیستم قدرتی باشد، چی در حاکمیت باشد و چی در عموما همه آن جنبه هایی که در جمعیت فعالیت میکنند هستند. این الیمنت هایی که موافقت به همون سیستم نمی کنند، ولی به مرور زمان این سیستم ها تازه خواهند شد، چون که طلبات زمان چنین است و البته دکتری که سواد ندارد پیش او کمتر می روند، مشکلی در او زیاد می شود و مجبور است که کسب خود را ترک کند، یا اینکه اگر آداب خوب نداشته باشد مردم از او خفه میشن، نوابسته از آن که هرچند که دکتر خوب هم باشد، یا که مسئله پولستانی. البته از قدیم الایام طبیبان یک حقی داشتند و برای آنها مردم که سبب ریسک و روزی می شدند و حالا که دولت با آنها یعنی که معاش میتید و واسطه‌های دیگری درآمد هم دارند. البته در بسیار کارخانه هایی که ما می رویم و کارخانه های دولتی هستند، خدمت رسانی عموما به پول است و شما آزادانه می توانید در جایی که شما بینید که مشکلاتی هست از طرف دکتران در مسئله مناسبتی و پولی، شما میتونید مراجعت کنید، سبب آن را بفهمید و متاسفانه یا خوشبختانه چنین شده است که خلق ما دائم حق دکتر را میشناسد، ولی آن دکتری که هست گریبان میگیرد و در مسئله پولی مناسبت ناخوب میکند با پاچینت های خود، من فکر میکنم که این البته جایز نیست، خوب نیست و این آبروی طب و طبیبان را متاسفانه میرساند. ما هم گفته نمیتونیم که پورا همه را 100% میتوانیم طبابت کنیم. البته هستن جاهایی که ما هم کسی را کمک کرده نتوانستیم، جایی هست که ما مناسبت درست کرده نتوانستیم، به این نمیشد. البته ما دائم تیاریم که عذر خود را پیش آنها بیاوریم و بگوییم که ما کوشش میکنیم که مناسبت خود را اصلاح کنیم، بهتر کنیم و از پی آن باشیم که ملت سالم باشد و دکتران هم رزق و روزی خود را یابند. قسم بقرات حکیم البته این قسمی هست که مناسبت درستی دکتر و بیمار را معین میکند.
نه آن مناسبت‌های دیگری که مثلا بسیار وقت آدمان از دکتر طلباتی میکنند که گویا که دکتر ولی باشد، نه نفس داشته باشد و نه زندگی داشته باشد و فقط فکر دیگران را کند و این بسیار طلبات خوب است که برای سیستم دکتری میکنند و دکتر باید انا همین خیلی باشد که همه وقت باید فکر کند که چطور کمک رساند به بیماران خود، به پاцієنت های خود، به آن کسانی که ناچار هستند، نیازمند هستند، در آن وقتی که دکتر تامین باشد از بسیار طرف‌های مادی که در زندگی او هستند. و فکر میکنم خفه نشوید در حالتی که بسیار وقت دکتران چنان شده است که ناچار یک بیمار میشوند، اینقدر سال میخوانند، 7 سال علم میآموزند و شب و روز علم میآموزند، اون وقتی نیست که آنها سرشون از کتابخوانی ور باشد. ولی تصور کنید در وقت خدمت رسانی آن چیزی که به دست میارند با آنها کمی میکنند، مشکلیشان میارند، ولی جای روح افتاده شدن نیست. ما با چنین دکتران باز مسئله های دیگری رو پیشنهاد میکنیم تا اینکه آنها تفکری تجاری پیدا کنند و از طرف های دیگر زندگی خود را درست کنند که فقط فکرشان درباره بهتر و بهبود کردن سلامتی مردم باشد، در خدمت مردم باشد. من در وقتی که در افغانستان بودم، در اونجا یک پیر خیلی طریقت خیلی گپی عجیب گفت که بسیار دکتران اینها کسانی هستند که از گوشه ولیگی هستند، آنها خودشون را قربان میکنند، آنها هر روز با مشکلات های آدم سر و کار دارند، از دهان بیماری، اژدهای بیماری آدمان را کشیده میگیرند با علم خود، با ذکر خود. و من به همین راضی شدم که در حقیقت وقتی که دکتری اساسی که هستی و بیمار سر و کار میکنی، دویم در ذکر خدا هستی که خداوند این بیمار را شفا دهد و تبابت های تو و او فایده رسانند و بیمار دائم در حق دعا کنند و منتدار باشد. من اگر در زندگی خود شخصا میدیدم که بسیاری مردم را مذمت میکنند، پس من این کسب رو میپرداختم که سبب ناراحتی شخصیت من شده است. ولی که وقتی که من میبینم سلام علیک هستیم، احترام میکنن، بسیاری ها در مرکه و در بسیار چیزهای خود دعوت میکنن و تبریکات میکنن یا به این یا آن کارهای دیگر مثلا دعوت میکنن، این همش من فکر میکنم که مهنت ان همون 25 ساله ما هست که زیاده از میلیون آدم رو چی در تاجیکستان و چی بیرون از آن ما کمک ها رساندیم. امروز یک سیستم کاملی تبابتی را ما توانستیم به مردم خود پیشنهاد کنیم. ما البته شکر میکنیم از پروردگار، از امنیت وطن که ما امروز امکان پیدا کردیم که یک سیستم بزرگی چیبی را بسازیم و به کسانی که این سیستم را میتوانند مبلغ گذاری کنند، یعنی اینوسترها، ما مراجعت میکنیم که پول زیادی مردم به خارجه رفته ایستاده است در مسئله طبابت، فکر میکنن که دکتران ساز در اینجا نیست. نه، بیایید مناسبت کنیم، بیایید با مشکل ترین بیمارها سر و کار کنیم و خودتون ببینید که ما میتوانیم با آنها انشاءالله کمک عملی رسانیم و آنها را پابرجا کنیم. و سیستم ما عبارت از 7 است. یکی که ما تنی آدم را طبابت میکنیم، دوم احساسات او را طبابت میکنیم، سوم فکرهای او را، چهارم روان او را، پنجم شخصیتش را، ششم طبیعتش را و هفتم روحش را. در این 7 زینه ما توانستیم دستاوردهای خوب کنیم و از آن جمله یکی از دستاوردهای ما آن است که بیماری‌های احساسی را، بیماری‌های به مانند ترس، فوبیا، به مانند ضیقی، دپرسیا، به مانند غضب، اگریسیا، به مانند خفگی و رشک و مناسبت‌های ویرانی که بین انسان‌ها می‌شود و بخیلی و حرص و حسد و بسیار چیزهایی که در احساسات آدم هستند، ما اینها را توانستیم امروز که با پورگی یعنی که برطرف کنیم و حالت احساسی مثبت رو برقرار سازیم. مسئله دیگر، ما بیماری‌های فکری رو جابجا کردیم، به یک سیستم درآوردیم. بیماری‌های روانی رو ما امروز می‌توانیم کمک عملی چی به واسطه
доруҳо ва чӣ бо воситаи сухану сӯзану бо воситаи дигар намудҳои табобат ки қариб онҳо 300 намуд ҳастанд ва гуфта намонад бемориҳои дигаре ки мо имрӯз рӯбарӯ мешавем бемориҳои оилавӣ ҳастанд. мо ин бемориҳои оилавиро тасниф карда ба система дароварда рецептҳои дуруст навишта онҳоро ба ҷамъияти худ имрӯз пешниҳод кардаем ва онҳо табобатшаванда ҳастанд. Аксари мардум он вақт оилаҳои худро нигаҳ медоранд дар ҳолати кӯмаки мо амалӣ шавад ва саломатии худро барқарор созанд. Саломату сарбаланд бошед. мо дар оянда боз видеоҳои нав барои шумо мекунем, то ки кӯмаки амалии худро ба шумо бирасонем ва касоне ки имконоти масалан кӯмак доранд, як беморхонаи нағз доранд, як больницае доранд ки дар он метавонем ҳазорҳо одаморо кӯмак кунем ва шароити хуб доранд, метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. мо соатҳои муайяни худро бо шогирдони худ онҷо сарф мекунем ва табобатҳои беҳтарини наве ки ҳоло мо онҳоро пешниҳод кардаем ба монанди эмбриотерапия, табобат бо воситаи пошакҳо, спрейҳо ки натиҷаҳои хуб дода истоданд, ба мушкилтарин беморҳоро мо ҳоло табобат карда истодаем, метавонем кӯмаки амалӣ расонем ва нез беморие ки табобат нашавад ва фикр мекунам иншоалло мо ба ин мақсад мерасем ва халқи худро саломатии ӯро беҳтару хубтар карда ба ҳамон шиоре ки саломатии миллат боигари давлат аст пурра хоҳем расид. Саломат сарбаланд бошед.